سلام بچه، خوش اومدید به چنل بیت بای. امیدوارم که روز خوبی سپری کرده باشید. و ویدیو امروز امروز قراره با هم بریم چیزهایی که به آدم حس خوب میدن رو ببینیم. اومدیم امروز یه حس خوب رو بهتون منتقل کنیم. حس خوب منتقل کنیم. حس خوب منتقل کنیم. ولی خب امروز فکر نکنم خیلی خنده. نه خنده نیست. امروز ویدیوهای مثلا و من که واقعا نمیتونم صبر کنم. من میتونم. شما هم میدونم نمیتونید و صبر میکنم. به خاطر آلیان صبر. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو جذاب دیدنی زیبا قشنگ. گو لیتس گو. خب بچه خدایی فکر کنن خیلی حس خوبی، ولی خیلی هم اصلا بعدشون میاد، یعنی متنفرم. امیدواریم شما متنفر نباشید. حالا خوب همه متنفر باشید، فقط ما من دوست دارم. یعنی نگاه فقط در آخر نگاه ایجیری نگاه بچه خوبا بشینم فقط نگاه کنم. نه من میخوام خودم انجام بدم. خب ها صداش فقط یک کم رو مخ. فکر کنم بدون صدا نگاه کنیم خیلی بهتر باشه. این چیه؟ این صداش خوبه. این خوبه. این صداش چیه؟ این اصلا چیه؟ میگم یه نوع اسلایمه. اسلایم ژله‌ایه. او هم ژله بود. او ژله نبود، فرقش. اینا ژله‌ایه. باش. وای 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 وای. این حتما اسلایم ریدنیه. وای خیلی خوبه. این حتما اسلایم چیه؟ نمیدونم. بابا این یه چی گفتم. آبه. وای وای. خیلی بیشتر حال میده از من. خیلی نه اولی رو من بیشتر هستم. خدایی زرده. وای لعنتی دست میکنه از زیر. من اینا رو خیلی دوست دارم. بیاش بالا. نه من اینا رو خیلی نیستم. فقط اولیه تا الان باخت. نگاه صداش این خیلی خوب بود. وای اینا که میپوشه خیلی خوبه. نگاه خیلی بده صداش ازت نمیکنه. نه ولی خب صداش قدم آزاردهنده نیست. ولی نه من اینو نیستم. حال میده اینا. من اینو اصلا نیستم. این برای من خوبه. چیش برای تو خوبه؟ اون خوب من خودت چیم؟ تشنجیم. باز رم بالا. بیا پا. نه جدی میگم اینا با تو دستش. ولی وای خیلی حال میده. این برای اعصاب چیه؟ خب ها دیگه عقل کل. وای دیدی چرق. خوبه آقا. من ای اونایی که له میشه؟ نه اونا نیست. نگاه کن بالشه. نه از اونا نیست. یعنی چی بالشه؟ این مثل اولیوه. نه من اینا رو خیلی دوست دارم. یه بعضیاش هست حالت پودر اینجوری میزنه له میشه پودر میشه میریزه. یادت مثلا تخت مانند یه جو میگیرن له میشه. نه اونا رو من خیلی دوست دارم. من این رو خیلی دوست دارم. من این مدل ها دوست دارم. وای من این نیست هستم ولی خب مثل اونا نیست. به خدا این صداش هم لذت بخشه. صداش اینگه داره کاویل جمع میکنه. وای من تا الان حالمونو فکر کنم میخواد به هم بزنه. وای نکو یه جوری میشه. وای نه من هستم خیلی خوبه. نه ولی یه جوریه. نگاه انگار جوش بکشیده. نه خب همه منو به خاطر همین میگم. خدا رو شکر از همش هم کمتر بود. ولی جوری چی نیست این. نه الان شد چیزی که تو دلت میخواد. الان شد چیزی که تو دلت میخواد. چرا سفتار وجودی بود. خب بالاخره باید درش بیارن که جوشه. خوبه خیلی خوبه. ولی خب فعلا اون سفیده و اون زرد اولیه.
وای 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 چه ترق تروغی میکنه. وای من ایرو هستم. کلا ادیتور با من رفیق‌تره. من ایرو هستم چون این دونه هاش یه جوری خودش نرمه، میدونی دونه هاش سر صدا نمیده، خیلی کمتر میده. نگاه چی میگی؟ میبینی اونا شلق شلوغ چقدر خوبه. خیلی. ولی من بیشتر به اونا علاقه‌مندم تا این ژله ها. نه اینا خیلی خوبه. وای نکنین دیگه بسه. این چیه؟ فکر کنم کرمی چیزیه. وای من ایرم دوست دارم. من اینایی که صداش بده. این چون دستش هی میخوره به لبه چیه بده. ای نگاه من ایو دوست دارم. الان خوب شد. من ایجوریا رو دوست دارم. الان صداش نگاه خوب. اون موقع چرا وای خیلی خدای من حس خوبی به این منتقل شد تا به اینجای ویدیو. چی میگی؟ امیدوارم که از این به بعدش هم منتقل شه. چقدر خوب بود. نه وای این حرکت خوبه. ای صداش میزنه بعضی جا. وای اونایی که من دوست دارم. بابا صداش هم یه خیلی جوریه. خوبه ای. نه این صداش هم خوبه. این صداش خوبه. وای ها اصلا کلا من و این اصلا نمیخوریم به هم. اصلا نمیخوری به من. وای من نمیخوری به من. برو چقدر خوبه. چقدر خوبه. چی جوری شد؟ خب نه نگاه میدونی بریم شد. اب نداره میدونست من خوشم میاد از اول بریم. نگاه میدونی مثلا اون زردا اصلا کلا یه جوری فرق میکنن با اونا ژله این اصلا یه جوری دیگه. من اینا رو خیلی بیشتر این نرما رو دوست دارم تا اون ژله یا خدایان کاری اصلا به صداش ندارم. ولی یه روز با بگیریم آنباکسش کنیم بعدن حس واقعیمون رو ببینن. یه بعضی ویدیو هم هستن حس خوبش میدونی چجوری مثلا یه حس خوبی رو بهت منتقل میکنه. مثلا دیدی ماشینا همه چیز توی یه راستان چه حسی به دست میده. بعضی از ویدیوها اونجوریه. اگه آقا مثلا کلیدو یهو مثلا میکنه تو قفل یه سره میره. ها مثلا پریز یه سره میزنه وقتی خوابی. فلش اینا خیلی خوبه. اینا هم حس خوبی. آره اگه دوست داشتید توی کامنت سپورتم انجام. این بیشتر با اسلایم و اینا بود. حس خوب منتقل کردن. ولی خدای دم ایتو گرم جدیدن چه ویدیویی داریم بهش امیدوار میشیم. خوش من آمد. امیدواریم که حس خوبی به شما هم دست اینجوری که باشه. به ما دست داد به شما هم دست داده باشه. خب برابر امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. نظر خوشگلتون رو برامون کامنت کنید. لایک های زیباتون یادتون نره. چنل رو سابسکرایب کنید. زنگوله کنارش بزنید تا از ویدیو یادتون با جوید بای و چنل تلگرام بیتوای رو ساب و فالو داشته یادتون باشید. که کامنت نیکس ویدیو ساباتون نریزه و ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید. و خیلی دوستتون داریم. خیلی زیاد. خیلی حرف میزنیم. و تا ویدیوهای بمب دیگه. عشقی. خدا نگهدار. خیلی وقت خون نزده بودم اینجوری. خدا نگهدار. بای بای.